زن و شوهری که موقع مهاجرت با یه اتفاق خیلی بد مواجه میشن و باید باهاش زندگی کنن. گلاسیا سلام، امروز یکی از فیلم‌های خیلی معروف سبک ترسناک آوردم که سال 2020 منتشر شد به اسم هیز هاوس یا خانه او. این فیلم در وصف پناهنده‌های کشور سودان شناخته شده که خب یه جریان خیلی بدی پشت فیلمه و خیلی هم قشنگ به نمایش در میاد و به شدت ذهن آدمو تحت تاثیر قرار میده. داستانش خیلی خفنه و تحتش هم خیلی خوب به نمایش میذاره. بریم با هم ببینیمش. حواستون باشه برو کامرا صحنه خشنش هم باشه. با شروع فیلم زن و مردی به اسم بول و ریال رو میبینیم. همراه دخترشون نایا گاک در حال فرار از وطنشون یعنی سودان هستن. سوار قایقی میشن و بعد مدتی به خاطر طوفان و موج همراه بقیه مهاجرا به آب میافتن. یک سال بعد میبینیم که بول و ریال از این اتفاق زنده بیرون اومدن، اما دخترشون دیگه پیششون نیست. حالا هر دو توی کمپ کشور انگلیسن و به جلسه پرونده پناهندگیشون میرن. پروندهشون هم قبول شده و باید برای مدتی توی خونه زندگی کنن و حق ندارن که از اونجا جابجا بشن. خیلی هم خوشحال میشن و همو بغل میکنن. خیلی زود هم همراهی مأمور از خدمات اجتماعی به محل زندگیشون میرن تا دوره جدیدشون شروع شه. خونه بزرگیه اما درب و داغون و این زوجم بهش قانعن. شب اول میرسه و بول در حال تا کردن لباساست که صدای دختری رو میشنوه. دقت میکنه و صدا از دیوار خونه میاد. به طرف قسمت کنده شده دیوار میره و حالا صداهای بیشتری از اطراف میشنوه. انگار همه لحظات سختی گذشته داغونش میکنن و صدای جنگ هنوز تو گوششه. بعد آروم شدن دوباره صدای دختر از داخل دیوار میشنوه و این بار خم میشه تا از سوراخی داخل دیوار رو ببینه. یه آدم وحشتناک پشتش روی زمین و داد میزنه که بول اجاش میپره، اما اونو نمیبینتش. یه دفعه از داخل دیوارم انگار یه موجودی بیرون میاد و میریم به روز بعد. بول برای اولین بار وارد شهر میشه و بعد کوتاه کردن موهاش وقتش توی بار میگذرونه. شبم به خونه برمیگرده و با ذوق تعریف میکنه که چقدر بهش خوش گذشته. این در حالیه که ریال خیلی به هم ریخته است و اصلا اهمیتی به این چیزها نمیده. نصف شب مرد با صدای بیدار میشه و میره طبقه پایین. یه دفعه کاغذ دیواری میفته و سوراخ عجیب پشتش معلوم میشه. بول میره طرفش، با دیدن یه تناب شروع میکنه به کشیدنش. برقای خونه هم قطع میشن، اما بول همچنان تنابو میکشه و هرچی میگذره فضا ترسناکتر میشه. یه نفر هم از پشت سر میاد طرفش، اما بول نمیبینه. بالاخره آخر تناب میرسه و یه عروسک بهش آویزونه. عروسک دختر این خانواده و بول خیلی میترسه. دستی از داخل سوراخیو بیرون میاره و سری عروسک رو پس میگیره. بول اطراف رو نگاه میکنه اما کسی نیست و با نگاه دوباره به دیوار اون سوراخ هم ناپدید شده. خیلی قضیه روی مخشه و شروع میکنه به کندن همه کاغذ دیواری ها. صبح هم ریال اتاقی که ترکیده میبینه، اما بدون حرفی شروع میکنه به جارو کردنش. بعدم که میره سراغ کمد، یه لحظه صحنه از زمان مهاجرت یادش میاد و به هم میریزه. بول به مغازه رفته تا لوازم بخره و خونه رو بازسازی کنه. ریال بعد این اتفاقها تصمیم میگیره مثل شوهرش یه بار تو شهر قدم بزنه. میخواد بره دکتر رو از چند تا پسر آدرس جایی که میخواد بره رو میپرسه. اونا مسخره میکنن که لهجهش خیلی داغونه و در آخرم آدرس اشتباه بهش میدن. ریال با کلی سختی به دکتر میرسه تا آزمایشی برای پروندهش انجام بده. دکترم خیلی مهربونه و سعی میکنه باهاش سر صحبت باز کنه. وقتی در مورد زخم‌های زیاد رو بدنش میپرسه، زن توضیح میده که تو کشور ما دو تا قبیله بزرگ به جون هم افتادن. یه بار توی جنگشون همه خانواده من جلوی چشمام نابود شدن. یه سری از زخم‌ها رو اون موقع خودم روی بدنم ساختم تا یکم آروم بشم. اما بازم کم نیوردم تا اینکه موقع مهاجرت دخترم توی دریا افتاد و اونم دیگه نتونستم پیدا کنمش. بقیه زخم‌ها مال اون موقع. به خونه برمیگره و یکم روی زمین میشینه تا ذهنش آروم شه. یه دفعه پرتقال‌هایی که خریده روی زمین میافتن و به طرفش قلب می‌خورن. یکی از پرتقال‌ها میره طرف دیوار و جلوی چشم‌های ریال وحشت زده سوراخ روی دیوار ایجاد میشه که پرتقال میره داخلش. شب که همسرش به خونه میاد، سر سفره نشستن و بول از روز خوبی که داشته دوباره صحبت می‌کنه. اینکه جامعه باهاش خوش برخورد و انگار قبولش کردن. اما ریال ناراحت‌تر از قبل و یه داستانی رو برای بول تعریف می‌کنه. داستان یه موجود افسانه‌ای که تو کشور خودشون ازش خیلی صحبت میشه. یه روز مردی از این طرف که یه جادوگرم بوده کلی طلا میدوزه و باهاش یه خونه میسازه. اما زندگیش به هم میریزه چون همیشه توی اون خونه همون جادوگر افسانه‌ای رو میدیده. صداهای عجیب میشنیده و در آخر هم توی همون خونه جونش رو از دست میده. بول کم میترسه و ریال میگه یه موجود مثل همون داره ما رو از کشورمون دنبال میکنه. باید برگردیم تا بدهیمونو بهش پس بدیم، وگرنه هر چی که داریم از جمله همین خونه توسطش تسخیر شده و عاقبتمونو به فنا میده. اگه بدهیمونو پس بدیم شاید دخترمونم زنده بشه چون اون ازمون گرفتش. بحثی میکنن چون بول اصلا حاضر نیست برگرده و ریالم حاضر نیست اینجا بمونه. آخر شب میرسه و بول دوباره قفلی زده تا خونه رو بازسازی کنه. باز سوراخ روی دیوار دیده میشه و برقا هم میرن. بول با چلا قوه میاد توی اتاق و با وحشت دخترش نایاگاک رو با چهره ترسناک میبینه. دختر هی میگه مامان و با چاقویی به زمین میکوبه.
با نزدیک شدن بول برمیگرده طرفش و با چاقو حمله میکنه. مرد گوشه گیر افتاده و دختر به طرف دیگه اتاق میره و دوباره ناپدید میشه. صداهای عجیب باز میان و بول میدوه بیرون. بعد چند لحظه میاد داخل و همتنش روی پله ها منتظره. میگه حالا حرفمو باور داری؟ اون موجود توی خونه است. بول که بازم حاضر نیست برگرده به شهرشون، میگه لوازمی که آوردیم نفرین شدن و باید همه چی رو نابود کنیم. همه چی از جمله تنها عروسک دخترشون رو آتیش میزنن. ازش فقط یه گردنبند پیش مادر مونده که اونم با اصرار بول میندازن تو آتیش. روز بعد رسیده و بول سیمکشی خونه رو عوض میکنه. یه دفعه صدای همسرش رو در حال صحبت با کسی میشنوه، ولی وقتی میره اونجا هیچ کسی کنارش نیست. سر میز شام هم بحث قبل رو ادامه میدن. بول میگه باید بیشتر بری توی جامعه و خودت با کشور وفق بدی، اما ریال حاضر نیست فرهنگ یا ذات خودش رو فراموش کنه. بول میگه باید از فاز روح و اینا بیرون بیای، اما ریال میگه اون موجود به من گفت میتونیم دخترمون رو پس بگیریم، منم حاضرم همه چی رو براش فدا کنم. وسط همین صحبت ها بول یهو خودش رو توی فضای عجیب میبینه. دور تا دورش دریان و صداهای عجیبی شنیده میشه. از تو آب جنازه ها بیرون میان و سمتش حرکت میکنن، ولی همه اینا فقط یک کابوس بوده. بازم وحشت ادامه داره، چون توی بیداری هم دورش همون جنازه هان و با روشن شدن چراغ ناپدید میشن. حالا صدای دخترش رو میشنوه و رد پای روی زمین شکل میگیره. بول که میخواد دوباره ببینتش چراغ رو خاموش میکنه. کسی جلوش نیست، اما پشت سرش یه موجود وحشتناکه. سری چراغ رو روشن میکنه و صدای آدمهای مختلفی میاد که همه داد میزنن کمک. به طرف دیگه اتاق میره و به محض برگشتن دخترش کنار کلید چراغ وایساده. با خنده خاموشش میکنه و آدمهای مختلفی دور تا دور بول میان و همه طرف میگیرنش. دخترم میدوه روی کمرش و چاقوی رو گردن پدر میذاره. بول با هر زحمتی هست میره سمت کلید و با روشن کردن چراغا همه ناپدید میشن، اما دختر هنوز تو همون سوراخ دیوار معلومه. شروع به دویدن سمت سقف میکنه و بول که زهر ترک شده چکشو سمتش میگیره. شروع میکنه به خراب کردن تمام دیوارهای دور و برش. روز بعدی جلسه گزارش دادن بول به خدمات اجتماعیه. مأمور خیلی به خاطر وضع بول نگرانه و بهش میگه بوی بدی هم میدی، اما بول از مشکلات چیزی نمیگه و فقط لبخند میزنه. وقتی از عصبانیت اتفاق لیوانی توی دست خودش میشکنه، مأمور مطمئن میشه یه جای کار میلنگه. بول هم سری سمت خونهشون راه میفته. ریالو میبینیم که با ناراحتی توی خونه نشسته. یهو دخترش میبینه که از دیوار گردنبندش رو میندازه بیرون. بول هم به خونه میرسه. از خدمات اجتماعی هم دنبالش اومدن. میان داخل و با دیدن بلایی که سر در و دیوارها اومده خیلی عصبانی میشن. بول که نگران اقامتشونه توضیح میده میخواسته خونه رو بازسازی کنه و قول میده خیلی زود همه چی بهتر از قبل بشه. مامورای یکم خیالشون راحت میشه، اما ریال سر میرسه. شروع میکنه به گفتن از روح و افسانه های عجیب، اینکه این خونه تسخیر شده و مامورا هم با اینکه فکر میکنن زن دیوونه است از خونه میرن. بول میگه چرا این کارو کردی و ریال میگه انقدر از این آدما بت نساز و ازشون نترس. این غربی ها طوری ما نگاه میکنن که انگار همش بردشونیم، در حالی که اونا هم شبیه ما رو فقط ادعا دارن. در آخرم میگه من دارم از اینجا میرم و دیگه نمیتونم تحمل کنم. اما بول میگه خونه ما اینجاست و راه برگشتی نیست. برام در و پنجره های خونه رو قفل میکنه که کسی نتونه خارج شه. حالا با گذاشتن شمعی وسط خونه، در حالی که دیگه تسخیر شدن خونه رو انکار نمیکنه، میشینه روی صندلی تا با هر موجودی که توی خونه هست رو در رو حرف بزنه. ساعتی بعد چشماشو میبنده و خورش وسط یه تاریکی عجیب میبینه. صدای موجود چنیده میشه که میگه تو یه دوزی، برای پس دادن بدهیات باید چاقوی توی گوشت تنت فرو کنی. منم در عوضش نایاگاکو بهتون پس میدم. بول میگه چرا خودت نمیای کارامو تموم کنی؟ موجود ساکت میشه و بول با خنده میگه چون همش توی توهمی و تو واقعیت هیچ قدرتی نداری. شروع میکنه مسخره کردن موجود و همین لحظه رعد و برقی زده میشه. اطراف بول به اون اتفاق وحشتناک توی درگاه تغییر میکنه و موجود از پشت چشمای بولو به زور باز نگه میداره. بهش میگه آره نمیتونم جونتو بگیرم، اما کاری میکنم لحظه به لحظه این وحشت بزرگ رو نگاه بکنی. بول مجبور لحظه غرق شدن دخترش رو باز ببینه و همینطوری داد میزنه. توی واقعیت ریال جلوش نشسته، مردی که انگار تو حالت کما رفته و با چشمای باز فقط نفس میکشه. زنم با استفاده از فرصت میره طرف در و قفلش رو میخواد باز کنه. میخواد به کشور برگرده، اما بول به هوش میاد و سعی میکنه جلوشو بگیره. ریال که خسته شده با ضربه همسرش رو توی آشپزخونه میندازه و در رو روش قفل میکنه. بعد از پنجره میپره بیرون. شروع میکنه به دویدن و چند لحظه بعد همه جا عوض میشه. اینجا دیگه انگلیس نیست و شبیه محل قدیمی خودشونه. ریال حسابی شوکه شده، مخصوصا که از پشت سر یکی از دوستهای صمیمیش میاره و اونو تو آغوش میگیره. میرن داخل خونه که بقیه دوستا هم اونجان و همه با خوشحالی به زبون مادری بگو بخند میکنن. برای چند لحظه ریال میگه هیچ کلمه اینا واقعی نیست، مگه نه؟ و همینطوری اشکاش میریزن. بعد میگریم به یک سال پیش، ساعتی قبل از مهاجرت این دو نفر. بول به همین مکان اومده و همه جا ساکته.
با نگرانی سمت اتاق میره و وقتی بازش میکنه ریال یه گوشه وایساده. نگاهش پر وحشت و همو تو آغوش میگیرن. اطراف این زن همه دوستهای صمیمیش به دست قبیله مخالف از بین رفتن و صحنه خیلی دردناکیه. صدای شلیک گلوله از بیرون میاد و دوتایی بعد خروج از خونه رو سقف قایم میشن. هوا هم تاریک میشه و دوتایی به همراه تعدادی از بازمونده ها به سمت راه فرار راه میفتن. اینقدر میرن تا روز بعدی بالاخره به یه دونه اتوبوس میرسن که داره یه سری رو سوار میکنه. همه آدمهایی که بیرونن دارن داد میزنن تا کمکشون کنه، اما هیچ کسی رو دیگه راه نمیده. یکی از راننده ها میگه که تنها کسی که بچه داره میتونه سوار بشه. بول نگاهش به بچه‌ای میفته که کنارش وایساده و معلوم نیست مادرش کجاست. یهو بغلش میکنه و میگه ما بچه داریم و به همین شگرد سوار اتوبوس میشن. برای چند لحظه بچه نگاه به بیرون میکنه و میبینه که مادرش داره دنبالش میگرده. داد میزنه مامان مامان و مادرم اسم دختر رو صدا میکنه، اما اتوبوس وای نمیسته و به راه ادامه میده. ساعتی بعد به دریا میرسن، میرن توی قایق و همون اتفاق اول فیلم میفته. ریال و بول این دختر رو دزدیده بودن و به خاطر همین دختر تونستن زنده بمونن و حالا عذاب وجدان دارن که زندگی اونو از بین بردن. میایم به توهم ریال. صدای موجود شنیده میشه که میگه من میتونم نایگاکو دوباره زنده کنم، فقط کافیه با چاقویی به بول ضربه بزنیم. برمیگردیم به واقعیت. ریال مدت هاست توی حیات بیهوش شده و همه اینا خواب بودن. بول هم تازه رویا بیرون اومده و همسرش رو برمیگردونه داخل. وقتی به طرف دیگه میره نگاه ریال به چاقوی آشپزخونه میفته. به بهونه شستن دستاش بلند میشه و وقتی برمیگره که چاقو رو برداره میبینه که دیگه اونجا نیست. به جاش بول روی صندلی و چاقو هم جلوشه. ریال می دو طرفش و میبینه که مرد همون کاری که موجود میخواست خودش انجام داده و از دستش داره خون میریزه. شروع به صحبت میکنه و میگه من باید تقاضا کارمو پس میدادم. گذشته دردناکمون مثل یه روح توی زندگیمونه و همه جا سر و کلش پیدا میشه. الانم وقت پس دادن تقاضا و موجوده میاد که منو ببره. پس بهتره سریع از اینجا فرار کنی. ریال که میدونه همه اینا درستن با ناراحتی میاد بیرون و از جلوی بول زمین باز میشه. موجود وحشتناکی بیرون میاد و به طرف بول میره. دستش روی زخمش فرو میکنه و بیرون اتاق زن از شنیدن فریاد مرد میترسه. وقتی نایگاکو میبینه که دستشو گرفته یکم آروم میشه که حداقل اونو پس گرفتن. اما یه لحظه فکر میکنه و میفهمه که همین چیزی امکان پذیر نیست و قطعا این دختر یه رویاه. برای همینم برمیگره آشپزخونه و با چاقو به موجودی که روی بول حمله میکنه به گردنش ضربه میزنه و اینطوری جلوی مرگ بول رو با کشتن اون میگیره. میریم به چند روز بعد. از خدمات اجتماعی اومدن و حالا خونه وضعیتش از قبل بهتره. مأمور اصلی از دیدن بازسازی ها لبخندی میزنه و خوشحاله که این خانواده به حالت عادی برگشتن. از ریال این پرسه دیگه مثل اون موقع ها روح میبینی یا نه. بول جواب میده روح ها همون گذشته آدم ها که دنبالشون میان و هیچ وقت ولشون نمیکنن. بزرگترین هیولا هیولای افسردگی و عذاب وجدانه. نباید با اینا جنگید، بلکه باید یاد بگیری باهاشون زندگی کنی. مأمورها با رضایت از خونه میرن و مشخص نتیجه بازدیدم خوب بوده. با رفتنشون بول و ریال به اطراف خونه نگاه میکنن. روح نایگاک توی یکی از اتاق هاست و همه افراد دیگه ای که اطرافشون از دست رفتن هم تو همین خونه جمع شدن. اما این دو نفر دیگه از هیچ چیز نمیترسن و اینجاست که فیلم به پایان میرسه. ازتون درخواست میکنم ویدیوها رو لایک کنید، چون خیلی ساده است برای شما و یک ثانیه وقت میگیره، اما آینده کاری منو تضمین میکنه. دمتون گرم. هیس هاوس از این صحبت میکنه که یه وقتها توی زندگی بدترین اتفاقا میفته و ممکنه یه گذشته پر از راز و چیزهای بد داشته باشیم، ولی این دلیل نمیشه که در آخر جون خودمون رو بگیریم یا دست به هر کاری بزنیم برای اینکه این غم کنار بره. یه وقتها مجبوری باهاش کنار بیای. این غم عضوی از زندگیت شده و نمیتونی ازش فرار بکنی. حالا این تصمیم توئه که ازش فرار کنی یا خیلی تلاش کنی تا باهاش کنار بیای و بتونی به زندگیت ادامه بدی. ممکنه تا ابد اون قسمت از روحت یا اون قسمت از ذهنت درگیر بمونه و همیشه به اون قضیه فکر کنی یا بودام دل چشمات باشه، ولی این دلیل نمیشه که دست بکشی و دیگه ادامه ندی، چون همیشه این اتفاقا پیش میاد. هر چقدر دردناک باشه واسه یه سری خیلی بده، شاید هیچ کس تصور نکنه که چی سر تو اومده و هیچ کس نمیتونه کمکت بکنه، ولی بازم یه راهی برای ادامه دادن هست، چون هیچ جایی هیچ کسی نتونسته تضمین بکنه که یه زندگی دیگه وجود داره، بهش و جهنم هست. هر چیزی که مثلا بهش ایمان داری یا نداری همش یه سری تئوریه و هیچ کسی نمیتونه ثابتش بکنه. برای همین تو باید اینو در نظر بگیری، اصل زندگیت این باشه که تو فقط یه بار زندگی و باید به بهترین شکل اون یه بار زندگی کنی، حتی توی بدترین شرایط. یکی دیگه از جنبه‌های فیلم صحبت در مورد پناهندگان کشور سودانه، کشوری که واقعا خیلی جنگ زده شده و خیلی افرادش آسیب دیدن و زندگیشون به فنا رفت، مثل خیلی از کشورهای دیگه که خودمون داریم تو دنیای امروز می‌بینیم، کلا خاورمیانه و آفریقا و همه جا غیر از آمریکای مرکزی و اروپا به فنا رفتن.
برای همینم هم هر روز داره این قضیه بیشتر میشه و دیگه فقط کشور سودان نیست. شما هر پناهنده ای رو ببینیم ممکنه با این قضیه دست و پنجه نرم کنه. و خوبه اینو بدونیم که پناهنده شدن یا حالا مهاجرت کردن اصلا فقط این نیست که پاتو از اینجا به اونور برسونی، همه چیز گل و بلبل شه و زندگی تموم شه دیگه بری به اشغال. نه، همینطوری که تو این فیلمم دیدید، تو در یه کشور غریبه میری، مردم اون کشور تو رو مثل خودشون نمیدونن، خیلیاشون نژادپرستی انجام میدن، خیلی جا ممکنه تحقیر شی، خیلی جا ممکنه کسی کمکت نکنه، خودت باشی و خودت، و دیگه کشور خودت هم نیست که بتونی با صحبت عادی با همون زبون خودت همه چی رو حل کنی. خیلی چیزها فرق میکنه. حالا شاید خیلی از زندگیشون بهتر شده وقتی مهاجرت کردن، ولی از اول قطعا اینطوری نبوده. قطعا اون مدت اولش یه هفته، یه ماه، یک سال، دو سال، هر چقدری که هست این سختی ها رو گذروندن به خاطر اینکه بتونن با شرایط جدید کنار بیان. برای همینم خیلی حرف مسخره ایه که بعضیا میزنن طرف مهاجرت کرده الان به همه چی رسیده، بهش میگن طرف رفته اونور الان دیگه اشغال میکنه، اصلا به فکر هیچی نیست. نه، اون طرف هم اگه الان به این مرحله رسیده خیلی چیزهای سختی رو پشت سر گذاشته و مهمتر از همه وطن خودش کنار گذاشته که بره. مثل همین چیزایی که توی این فیلم دیدیم، طرف واقعا نابود شده بود کشور خودش. همین دختری که دیدیم خانواده‌اش جلوی چشماش سلاخی شده بودن، اون دختری که همون حس مادرانه رو بهش داشت، به هر حال مسئولیت خودش میتونست ازش مراقبت بکنه رو از دست داده بود و مجبور بود باهاش به زندگی ادامه بده، اونم توی یه جای غریبه و با شرایط خیلی سخت. خلاصه که یه فیلم خیلی خوبه، مخصوصا در زمینه PTSD یا بحران پس از سانحه، بحرانی که بعد از یه اتفاق دردناک یا تراژدی که توی زندگی میگذرانید باید باهاش کنار بیاید و میشه عضوی از بدنتون، انگاری عضوی از رفتارهای روزمرهتون. خیلی وقت ممکنه تو حال خوب باشی، توی عروسی داری میزنی میرقصی پیش رفیقاتی، یه دفعه یاله یه صحنه بیفتی که کل ذهن درگیر بشه و صداهای عجیب بشنوی، روحیت به فنا بره. خلاصه همونطور که گفتم یکی از بهترین فیلم‌های ترسناک توی نتفلیکس، میتونید کاملش رو ببینید، لینکش هم توی کانال تلگرام میذارم که بتونید رایگان دانلود کنید، حتما توی کانال عضو بشید. دیگه همین، مراقب خودتون باشید، دوستتون دارم، لایک کامنت سابسکرایبتون نره، روزتون هم گلسی.